با خوش آمد به همه دوستانی که وارد اتاق شدند. بحث امشب ما رو تراب سالس ارائه میکنه که احتیاجی به معرفی نداره، من وقت شما رو با اون نمیگیرم. بحث بسیار مهمیه، دوره‌بندی سرمایه‌داری جهانی و این بخش اولش. این دوره‌بندی واقعا تعیین کننده است در رابطه با استراتژی، تاکتیک، غیره. و اگه اجازه بده تراب عزیز، یک ثانیه که من رکوردم هم شروع کنم و همین که شما شنیدی لطف کن شروع کن، بفرمایید. اوکی، درست شد. سلام عرض می کنم خدمت یاسمن عزیز و همه رفقای حاضر در جلسه. همونطور که یاسمن گفت، این یه بحث مقدماتی است برای یه سلسله بحثهایی که میخواستیم در رابطه با دوره‌بندی سرمایه‌داری اجرا کنیم در این اتاق. امشب من در واقع یه مقدمه ای میخوام راجع به این بحث بگم و به اصطلاح مبحث رو معرفی کنم. امیدوارم بتونم یه سری سوالایی رو در این مقدمه طرح کنم، به این معنا که رفقای دیگه هم که درگیرن از منم مراتب واردترن در این مسئله تشویق و ترغیب بشن که بیان همکاری کنن برای باز کردن این بحث. یعنی این بحث یه انگیزه ای بشه برای اینکه رفقای دیگه هم بیان و بخشایش رو بردارن و باز کنن، چون یه مبحثی نیست که بشه توی یه جلسه تموم کرد. به نظر من یه مبحثی است که باید ادامه داد. اختلافات سرش زیاد هست توی به اصطلاح چپ مارکسیست و خوبه که اینا رو ما بررسی کنیم. خیلی همون به استفاده میکنیم از این مفاهیم دوره بندی بدون اینکه زیاد به ریشه های تئوری که این مفاهیم پرداخته باش. خلاصه من هدفم اینه که امشب فقط بحث رو به صلاح معرفی کنم که بحث سر چی. البته همه رفقا به یه شکلی خودشون واقفن که این بحث چقدر مهمه، همونطوری که یاسمن هم تو معرفیش گفت. به هر حال تو هر دوره‌ای ما تاکتیکامون، مسائل اصلی مبارزاتیمون، نکاتی رو که باید عمده بگیریم، چیزایی که باید روش تمرکز کنیم، همیشه ربط داره به دورانی که توش زندگی میکنیم. مسئله دوران خب همیشه یه اهمیت بلاواسطه داره، اونم دوره خودمون، دوره زندگی خودمون. منتها خب از یه لحاظایی به هر حال یه وجه تولیدی مثل وجه تولید سرمایه داری به هر حال یکی از وجوه تولید تاریخی است، بنابراین بالاخره یه دوره ای داره، برای همیشه نخواهد بود، همونطور که هیچ وجه تولیدی برای همیشه نخواهد بود. عاقبت وجه تولیدات مختلف خودشونو جا رو خالی میکنن برای وجه تولید بعدی. دانچه این سرمایه‌داری هم عمرش بالاخره یه روزی به پایان خواهد رسید، بنابراین خب دوره بندی براش مهمه دیگه. یکی اتفاقا از اولین نوع دوره بندی هایی که در رابطه با سرمایه‌داری مطرح شد همینه که به عنوان یه نظام اجتماعی اگر قرار عاقبت بمیره، خب پس یه دوران افول هم باید داشته باشه دیگه، یه دوران پیدایش داره، یه دوره اولیه داره که این وجه تولید غالب بشه، یه دوره هم غالب شده شکوفا میشه، یه دوره هم باید افول کنه دیگه، اگه قرار یه جایی از بین بره پس یه دوره افول هم آخرش خواهد بود دیگه. بنابراین از این زاویه خیلی مثلا از زمان خود حتی مارکس این مسئله مطرح شد که دوران افول سرمایه داری چیه، و این دوران افول یکی از اولین شکلهایی بود که مبحث دوران میشه گفت تو چپ سوسیالیست و چپ طرفدار مارکس بسا مطرح میشه، به خصوص اواخر قرن 19 هم، اوائل قرن 20 هم، که سرمایداری هم از یه دوره رشد و شکوفایی یه دفعه وارد یه دوران بحرانی میشه و این مبحث دوران رو مطرح میکنه.
و خیلی ها به اصطلاح مسئله دوران افول رو بحثش رو توی این شرایط شروع کردن به اصطلاح باز کردن. ولی خب این بحث ادامه داشته، ما هم رفقا همش میدونن، هممون صحبت میکنیم دیگه، دوران نو لیبرالیزم، دوران گلوبالایزیشن، دوران رقابت آزاد، دوران انحصارات، این دوره بندی ها تکیه کلام هممون هست در این رابطه. ولی واقعیتش رو بخواین در رابطه با دوران افول، با اینکه بحث‌های زیادی شده و رفقای زیادی در این باره نوشتن، از کلاسیکا داریم تا دوران معاصر، ولی حقیقتش به نظر من آنچنان که باید و شاید این مبحث تئوریزه نشده. یعنی واقعیت اینه که ما مثلا نشستیم الان توی این وجه تولید بر اساس چه شواهدی، چه علائمی، چه تحلیلی میتونیم بفهمیم که این دوره دوران افوله. استفاده میکنیم ما دوران افول سرمایه‌داری آمریکا مثلا، ولی اینا بجز یه مشاهدات به نظر من تا اندازه سطحی و واقع نگاری بیشتر نیست. یعنی یه جایی وارد یه بحرانی شده میگه آره این دوران افولش، آنچنان تئوریزه نکردیم این دوران افولو. کمتر مارکسیستی من میشناسم که واقعا نشسته باشه این مبحث دوران رو تئوریزه کرده باشه. ما بر چه نکاتی باید تاکید کنیم برای اینکه بفهمیم آیا در دوران افول هستیم یا نیستیم، آیا دوران رشد، آیا دوران افول؟ این مباحث تئوریکی که ما رو کمک میکنه به اینکه این رو بفهمیم چی هستن، این به نظر من روشن نیست تا اندازه زیاد. به هر حال این یه مبحثی است که حتما باید باز کنیم. اونم اینه که تعریف ما از دوران افول سرمایه‌داری چیه؟ اینو بر اساس چه مبنایی ما میگیم الان دوران افوله یا نیست؟ رفقایی که از این مبحث به اصطلاح دائم استفاده کردن در تحلیلاشون یه ذره باید فکرم بکنن سر اینکه به اصطلاح تئوری پشت این چیه. این رو باید باز کنیم. این یکی از مباحث به نظر من به خیلی از سوء تفاهماتی که در چپ هست این میتونه به رفعشون کمک بکنه اگه ما این مبحث رو باز کنیم. در رابطه با این دوران افول یه مبحث دیگه هم باز شده در مارکسیسم که خود اونم احتیاج به بحث مفصل داره، اونم مبحث سقوطه که سرمایه‌داری عاقبت یه جا سقوط خواهد کرد، دیگه نمیتونه دوام بیاره. همونجوری که مارکس گفته یه جایی بالاخره این مناسبات تولیدی سرمایه‌داری در تضاد با سطح رشد نیروهای مولد قرار میگیرن، خب این یعنی یه جایی دیگه سرمایه‌داری نمیتونه به حیات خودش ادامه بده دیگه، یعنی از درون در واقع میپاشه اصلا و سقوط میکنه. این تا چه اندازه درسته؟ این رو ما چه جوری میتونیم تشخیص بدیم که دوران سقوط چیه؟ دوران سقوط کیه؟ بر چه مبنایی ما اصلا میتونیم این حرف رو بزنیم؟ اساسا چجوری میتونیم اثبات کنیم که دوران سقوطی هست؟ این که هر وجه تولیدی عاقبت باید از بین بره درسته، یه مشاهده تاریخیه، ولی باید ثابت کنیم که سرمایه‌داری هم همینطوره. نمیتونیم صرفا از اون استفاده کنیم و بگیم پس سرمایه‌داری هم همینطور خواهد بود، چون فئودالیسم عمرش بالاخره به سر رسید سرمایه‌داری هم عمرش به سر خواهد رسید. این چرا به سر خواهد رسید، چه جوری به سر خواهد رسید، این رو باید توضیح بدیم، این رو هنوز باید اثبات کنیم. بنابراین با صرف اینکه میدونیم بالاخره عمر هر چیزی محدوده نمیتونیم بگیم پس عمر سرمایه‌داری هم محدوده. این محدودیت میتونه 300 سال باشه، 500 سال طول بکشه، 100 سال طول بکشه، چند سال قرار طول بکشه این دوران افول. بنابراین باید تئوریزه بشه این مبحث. درش اگه بپردازیم به مسئله افول باید به مسئله سقوط هم بپردازیم، تئوریایی که داده شده سر مبحث سقوط.
بلافاصله هم نمیشه از هیچ کدوم از این بحثایی که ارائه داده شده نتایج مستقیم سیاسی گرفت. یعنی اینکه مثلا میگم کسانی که به سقوط اعتقاد دارن هم بین رفرمیستا بودن در قرن بیستم، هم بین به اصطلاح انقلابی ها و سوسیالیست های بلشویک و غیره بودن. یعنی نمیشه تشخیص داد به صرف اینکه یک کسی اعتقاد داره به دوران سقوط، مثلا بهش بگیم تو پس رفرمیستی، تو منتظری تا خود سرمایه‌داری سقوط کنه. نه، خیلی از انقلابی های ما هم همین حرف رو زدن. درشه درست یه جاهای نتایج سیاسی از این حرفا گرفته میشه، ولی فوری هم شتاب نکنیم در اینکه بخوایم یه تئوری سیاسی رو فورا یه برچسب، یه تئوری اقتصادی رو فورا یه برچسب سیاسی هم روش بذاریم. برای خود کسانی که این تئوری ها رو ارائه میدن این رابطه شاید آنچنان روشن نباشه که ما فکر میکنیم. ولی به هر حال میخوام بگم این مبحث به اصطلاح خیلی مهمه که بررسی بشه. در همین رابطه یه تئوری دیگه هم هست که اصلا بهش پرداخته نشده یا کمتر بهش پرداخته شده، به خصوص در این دوره معاصر به نظر میاد، حداقل من زیاد نمیدونم، به نظر میاد خیلی فراموش شده، به جز تک و توکی از به اصطلاح آکادمیسیان ها که هنوز دنبال این مسئله هستن، کسی دیگه زیاد اشاره بهش نمیکنه. اونم مسئله موجهای بلنده در سرمایه داری. رفقا شاید بدونن کندراتیوف اوائل قرن بیستم این رو کشف کرد که در سرمایه داری اضافه بر بحرانهای ادواری که هر مثلا 7 تا 10 سال اینجور فاصله ها رخ میدادن تا اوائل قرن بیستم، به طور مرتب این بحرانهای ادواری که خود مارکس هم چندین بار چندین جا بهشون اشاره کرده، اصلا تئوری بحرانش در واقع عمدتا تئوری این بحرانهای ادواری، به جز ما این بحرانهای ادواری یه موجهای بلندی از رشد و افول سرمایه‌داری هم داریم. یه دورانی که سرمایه‌داری خیلی نیروهای مولده شکوفا میشن و رشد میکنن، یه دوره که این رشد کند میشه و یه حالت رکود طولانی پیدا میشه. وسط هر کدوم از این موجا هم هنوز اون بحرانهای ادواری رو ما داریم. توی موج بلند رشد بحرانهای ادواری خیلی سریعتر حل میشن، توی موج بزرگ رکود بحرانهای ادواری خیلی به صلاح سختتر حل میشن، ممکنه خیلی طول بکشن تا حل بشن. ولی آیا این دوران افول ربط داره به موجهای بلند رشد و موجهای بلند رکود یا نداره؟ ربط بین این دوتا هم کسی اساسا بررسی نکرده. در تئوری به اصطلاح بحران، در تئوری افول، این نقش موجهای بلند چیه؟ این هم یه مبحثی است که ما باید باز کنیم. اما گذشته از این جنبه تاریخی بچه تولید سرمایه داری که احتیاج به بررسی این مراحل رشد و افول داره، خود سرمایه داری به عنوان یه نظام تولیدی بالاخره مراحلی باید داشته باشه دیگه. حالا مثلا ما میدونیم یه مرحله پیدایش داشته دیگه، مرحله انباشت اولیه داشته، بعد یه مرحله صنعتی شدن داشته دیگه، مرحله ای که این وجه تولید غالب میشه به اصطلاح به اقتصاد در یه منطقه. در نتیجه خود مراحل رشد سرمایه داری چی هم؟ به اصطلاح استقرار وجه تولید سرمایه داری منجر به چه مراحلی از رشد میشه؟ آیا خود سرمایه داری رو به عنوان سرمایه داری، نه صرفا به عنوان این نظام تاریخی که عاقبت از بین خواهد رفت، به عنوان یه نظام اقتصادی آیا میشه مراحلی براش تعیین کرد یا نه؟ این مبحثی است که به خصوص تو اوایل قرن بیستم خیلی گفتم عمده میشه دیگه، به خاطر که یک دفعه دوران رشد و شکوفایی سرمایه‌داری تموم میشه و سرمایه‌داری وارد دوران بحرانی میشه. اینکه این دوران چیه خودش مارکسیستا رو اون موقع به این فکر میندازه دیگه، به فکر دوره بندی.
و این دوره بندی هم مثلا اون موقعاش اعلام شد دیگه، دور ما یه دوره رقابت آزاد داشتیم، اون دوره رقابت آزاد تمام شده، حالا وارد دوره انحصارات شدیم. دوره انحصارات یه دوره جدیدی، یه دوره ویژه، این دوره بندی. یا مثلا امروزه میگیم دوره گلوبالایزیشن، دوره به اصطلاح جهانی شدن سرمایه‌داری، این یه نوع دوره بندیه. آیا این دوره بندی ها تا چه اندازه درستن؟ مثلا از همین پدیده انحصارات ما تئوری امپریالیزم رو استخراج کردیم دیگه. لنین در واقع این دو تا دوره بندی متفاوت با هم ترکیب کرده. اون دوره بندی که می گفت ما یه دوره افول داریم در سرمایه داری رو با دوره انحصارات ترکیب کرده و در واقع گفته دوره امپریالیست همون دوره انحصاراته و اینم دوره افول سرمایه داریه. یعنی در واقع سرمایه داری بعد از این دیگه باید ساقط بشه. تئوری سقوط به اون معنا نداده، ولی به یه شکلی دوران افول رو ترکیب کرده با دوران انحصارات و دوران امپریالیسم. خب این بحث تا چه اندازه درسته؟ آیا ما میتونیم امپریالیسم رو صرفا به یه دوره خاصی از سرمایه داری اختصاص بدیم؟ آیا چون امپریالیستی شد سرمایه داری در اوایل قرن بیستم، این مشخصه دوران افولش هم هست یا نه؟ خب لنین این برداشت رو میکنه. به نظر من برداشت شاید اون موقع از یه لحاظایی درست بود، چون اروپا واقعا وارد دوران بحران انقلابی شد دیگه، میتونست سرمایه‌داری همون دوره سرنگون بشه، لنین از این زاویه میگفت. ولی آیا این که بگیم این دوران افول به معنی این که خود سرمایه‌داری وارد یه دورانی شده که منجر به افولش خواهد شد، آیا این صحیحه یا نه؟ خب این جای بحث داره. مثلا شما نگاه کنید، اگر این دوران افول بود، خب 100 سال 120 سال از این میگذره دیگه، در این 100 سال سرمایه داری رشدی که کرده 10 برابر رشد 100 سال قبلش، در نتیجه چطوری میشه این دوران افول باشه؟ یه اشکالی باید تو تئوری دوران افول باشه اگر نتونه توضیح بده این رو. بنابراین صرف گفتن این دوران انحصارات و وضع کردن امپریالیسم به دوران انحصارات به نظر من باز چیزی رو اثبات نمیکنه. نه تنها چیزی رو اثبات نمیکنه، بلکه منجر به سری از مشکلاتی شده که ما هنوزم باش به صلاح گلاویزی. اونم اینی که کی امپریالیسته کی نیست. آیا امپریالیسم نوع جدید داریم، امپریالیسم نوع قدیم داریم؟ آیا از امپریالیسم دیگه اصلا فراتر رفتیم، وارد به اصطلاح گلوبالایزیشن که شدیم، دیگه نقش دولت ملت ها به اصطلاح فرعی شده؟ همه این مباحث در واقع به شکلی بر میگرده باز به همین مفاهیم ما از دوره بندی سرمایه داری. به همین خاطر میخوایم مثلا بگردیم ببینیم تو تئوری لنین یا بوخارین یا هیلفردینگ یا کسانی که راجع به امپریالیسم در مارکسیزم بسیار کلاسیک تحلیل دادن و مقاله نوشتن، ببینیم آیا اون علائم رو الان هم میبینیم یا نه. خب این از اینجا ناشی میشه که ما خواستیم از اولش بگیم امپریالیسم مال یه دوره خاصیه، در صورتی که خب اگه امپریالیسم منظور جنگ طلبی و توسعه طلبیه که خب این از بطن سرمایه داری تا حالا وجود داشته، چرا حالا این دوره خاص رو بگیم امپریالیسم؟ اگر میخوایم جنگ جهانی اول رو توضیح بدیم، یعنی جنگی که بین دولت‌های مثل سرمایه داری رخ میده، خب بله اون جنگ دلایلش میتونه اون تحلیلی باشه که بوخارین و لنین و غیره ارائه دادن، ولی این چرا یه دوره خاصی از سرمایه داری؟ این دوره خاصی نیست، همه دورهای سرمایه داری همینطوره. یعنی سرمایه داری رو بدون امپریالیسم شما نمیتونی پیدا کنی. مگه خود انگلستان قبل از اینکه سرمایه داری بشه به خوش نمیگفت امپراتوری بریتانیا؟ یعنی
امپریالیزم قبل از حتی سرمایه‌داری هم وجود داشته دیگه، و همون امپریالیست هایی که قبل از سرمایه‌داری وجود داشتن به اصطلاح سرمایه‌دارای به اصطلاح اولیه هم شدن. در نتیجه نمیتونید شما به این راحتی صرفا یه مقوله ای رو، جنگ طلبی و توسعه طلبی رو بذار بچسبونین به یه مرحله خاصی از سرمایه داری. یعنی حتی تو خود تعریف امپریالیزم ما اینجا اشکال داریم، رابطه امپریالیزم و سرمایه داری ما اینجا اشکال داریم اگه بخوایم اینجوری تحلیل کنیم. خلاصه به نظر من این نوع دوره‌بندی مثلا سرمایه داری یه جاش میلنگه، یعنی واضح یه جاش میلنگه. مثلا شما نگاه کنین به مباحثات امروز دیگه، هنوز یه عده میگن نه ما هنوز دوره انحصارات. اولا خود همین دوره انحصارات گفتم تا چه اندازه اساسا درسته. انحصارات زمان مارکسش هم وجود داشت. حالا این که کمیت باعث تغییر کیفیت میشه منم میفهمم، یعنی یه جایی تعداد این انحصارات انقدر زیاد میشه که این نقش غالبی توی اقتصاد و سیاست بازی میکنن، این درسته. ولی این به این معنا نیست که انحصارات رو میشه مثلا یه مرحله خاصی از رشد سرمایه‌داری گرفت. سرمایه‌داری باید بنا به ذاتش تو هر شاخه ای از صنعت، تو هر شاخه ای از اقتصاد عاقبت به یه سری انحصارات برسه. یعنی شکل‌گیری انحصارات یه پدیده طبیعی در سرمایه‌داری. میگم زمان خود مارکس هم وجود داشته، راجع بهش حتی توی خود کاپیتال این بر و اون بر اشاره هم کرده مارکس به نقش انحصارات در اون زمان خودش، با اینکه هنوز خیلی کوچیک بود، هنوز تازه سرمایه داری واقعا فقط میشه گفت در انگلستان که حسابی جا افتاد. ولی با این وجود نقدن مونوپولی ها شکل گرفتن. یا موقعی که میگیم دوران رقابت آزاد، تا چه اندازه این درسته؟ دلیلی که در واقع ما اون موقع رقابت آزاد داشتیم این بود که انگلستان بسا هژمون دنیا بود، انقلاب صنعتی کرده، در واقع کالاهایی که با صنایع انگلیسی داره تولید، بریتانیایی داره تولید میشه، بازار جهانی رو گرفت اون موقع. به این دلیل رقابت آزاد بود، برای اینکه کسی قدرت رقابت با انگلیس رو نداشت. بله این به این معنا نبود که آلمان، فرانسه، حتی هلند که اون موقع خودش زودتر از انگلستان سرمایه داری شده بود تعرفه های گمرکی گذاشتن تو خود اروپا علیه انگلستان. یعنی دوران رقابت آزادم در واقع دوران چیرگی امپریالیسم انگلیسه به کل دنیا، نه دوران رقابت آزاد. کالاهای صنعتیش رو به زور همه جا میفروخت و هیچ کم قدرت رقابت رو باش نداشت. برای خود گفتن این دوره رقابت آزاد و دوره انحصارات در واقع خودش باز اشکال داره اینجا. این پدیده امروز هم هنوز مورد مشاجره است. مثلا تا چه اندازه ما انحصارات داریم، تا چه اندازه رقابت آزاد داریم، یعنی مراحل مختلف سر رشد سرمایه دار همیشه در هر جامعه سرمایه‌داری وجود دارد. یعنی همیشه تو هر جامعه سرمایه‌داری هنوز داره انباشت اولیه میشه، یعنی هنوز یه عده‌ای دارن از قبل از سرمایه‌داری میخوان بشن سرمایه‌دار، یه عده‌ای دارن از وسایل تولیدشون کنده میشن تبدیل بشن به کارگر، یه سری حوزه‌های تازه سرمایه اصلا میخواد واردش بشه، تا حالا سرمایه‌داری اصلا واردش نشده. در این پروسه انباشت اولیه تو هر دوره از سرمایه‌داری وجود داره، هرچند از نظر تاریخی یه دوره تاریخی است قرن 15 و 18 که منجر میشه به سرمایه‌داری در اروپای غربی و شمالی، ولی به عنوان یه پروسه های به صلاح کوچیک‌تر در هر کشوری همیشه وجود داره. همینطور هم امروزه، همین امروزش یه عده‌ای هستن از طبقات میانه در حال تبدیل شدن به سرمایه دارن، یه عده‌ای هستن از طبقات کارگری، از طبقات تولید کننده مستقل در حال تبدیل شدن به کارگر.
این پروسه رو ما داریم. همیشه یه عده‌ای هستن، مثلا از بین 100 تا فرض کنید تولید کننده فلان کالا که دارن تولید مثلا کارگاهی و تولید خانگی به معنایی میکنن، تولید کوچیک دارن میکنن، یکیشون گنده بشه و بشه سرمایه دار. این پروسه هست. نمیتونیم به خاطر اینکه دوران انباشت اولیه مثلا تموم شد بگیم پس دوران انباشت اولیه دیگه وجود نداره، در هیچ کشوری وجود نداره، هنوز هست. حتی در کنار انحصارات هنوز شما انباشت اولیه رو دارید. توی آمریکا شما نگاه کنید توی بخش تکنولوژی، یه دفعه خیلی از این کسانی که الان مونوپولی های گنده توی آمریکا در دستشون داره، قبلا به اصطلاح واحد های کوچیکی بودن، در سطح به اصطلاح تکنولوژی داشتن تحقیقات و به اصطلاح کار میکردن، یه دفعه به اصطلاح تبدیل شدن در از 10 سال 15 سال به مونوپولی های به این بزرگی. در نتیجه خود این دوره یا رقابت آزاد بین مونوپولیا، البته اینم کسی نگفته بود که بین مونوپولیا رقابت نیست، ولی رقابت بین مونوپولی ها خودش یه شکلی از رقابت آزاده دیگه. شما نگاه کنید دوران گلوبالیزیشن چجوری همه سعی کردن که یه قوانین و مقررات به اصطلاح تجارت آزاد رو به یه شکلی به همه دنیا تحمیل کنن دیگه. در نتیجه خود این اتفاق زمینه رو خیلی بیشتر باز کرده برای رقابت آزاد در بازار جهانی تا مثلا 100 سال پیش. در نتیجه علی رغم انحصارات ما هنوز رقابت آزاد هم داریم. پس بنابراین دوره بندی رقابت آزاد انحصارات واقعا به نظر من یه ذره تصنعی میاد، یه ذره برایش پایگاه تئوریکی بنا نشده این مفاهیم. و توی تمام اینا هم نقش دولت خیلی مهمه، به این معنا که به هر حال سرمایه‌داری میخواد در یه جای پیروز بشه باید دولت رو در اختیار خودش بگیره، یا حال اینجا هر جا باشه، چه در کشورهای عقب افتاده چه در کشورهای پیشرفته تر اروپایی. سرمایه‌داری باید از دولت استفاده کنه برای این کارها. بنابراین نقش دولت هم در این دوره بندی ها خیلی مهمه. خیلی از این دوره بندی ها بستگی داره به کارهایی که دولت کرده. مثلا میگم همین مسئله انحصارات یا مثلا چیرگی سرمایه مالی و ادغام سرمایه مالی و سرمایه به اصطلاح تولیدی، سرمایه بانکی و سرمایه تولیدی، اینا پدیده‌ای است که در رابطه با توزیع مثلا دوران امپریالیسم خیلی‌ها بهش اشاره کردن. ولی خب خود همین پدیده‌ها اصولا یه دلیل شکل گرفتنشون مداخله دولت بوده. مثلا دولت پروس، هیلفردین که اینا رو خیلی به صدا تئوریزه کرده و خیلی از کسان دیگه هم که سر امپریالیسم نوشتن ازش استفاده کردن، خودش بیشتر آمار و ارقامش متکی به دولت آلمان، به تجربه آلمان. آلمان هم اگه یادمون باشه دولت پروس در واقع از بالا آلمان رو سرمایه داری کرده، یعنی قبل از اینکه طبقه حتی سرمایه دار آنچنانی شکل بگیره به کمک خود دولت پروس خیلی از این صنایع بزرگ ایجاد شدن، و خیلی صنایعی که از اولش هم اصلا مونوپولی بودن، بزرگ و منحصر به فرد بودن، با حمایت دولت با تعرفه‌های گمرکی هم از تولیداتشون دفاع می شد و اینها خیلی رشد کردند. و ادغام سرمایه مالی و سرمایه بانکی و سرمایه صنعتی هم بیشتر مثلا توی آلمان رخ داده به خاطر این مداخلات دولت، به خاطر این نقشی که دولت داشته در رشد سرمایه داری، نه الزاماً یه نوع دوره بندی خاصی در خود سرمایه داری. خلاصه میخوام بگم که این ماجرای دوره بندی سرمایه داری هم خودش میلنگه، یه جاهایش به اصطلاح هنوز خیلی اشکال داره، باید اینو باز کنیم. این دقیقا این دوره بندی ها بر چه مبنای تئوریکی بنا شدن، دوباره برگردیم و یه مروری از اینا بکنیم. هی نمیتونیم اینا رو پیش فرض بگیریم بعد هی بشینیم با همدیگه بحث کنیم سر مسائلی که عاقبت
بحث داریم اصلا بالا سر همدیگه بحث میکنیم. برای اینکه خود مقولات اولیه که استفاده میکنیم برای این بحثا ناروشنان هر کدومش. بنابراین یه مبحث دیگه است که ما باید باز کنیم در رابطه با مراحل رشد سرمایه داریم. ما این دوره بندی های کلاسیکی رو که هممون هم ازش استفاده میکنیم از کجا آوردیم؟ بر چه مبنایی این حرفا رو میزنیم؟ و تا چه اندازه میشه اتکا کرد به این تئوریای داده شده؟ یه جور دیگه ای شاید باید اساسا نگاه کنیم به این قضیه. این اون پدیده ایست که من میخوام بتونیم باز کنیم در طول این بحث. خب حالا بخوایم به اصطلاح چی میگن یه گریزی هم به حالا خود مسئله و ایدئایی که مهمه که به اصطلاح برای حلش در نظر بگیریم، برای حل این مسئله در نظر بگیریم بزنم، بعد نیست یه توضیح هم بدم خود من چی فکر میکنم. ببین به نظر من یه اشکال اولیه در تمام این تحلیل ها اینه که اصولا ما برداشت کلاسیکمون از سرمایه‌داری تا یه اندازه غلطه. یعنی ما سرمایه‌داری رو به یه شکلی یه وجه تولید ملی در نظر میگیریم، مثلا سرمایه‌داری انگلیسی، سرمایه‌داری آمریکایی، سرمایه‌داری فرانسوی، هر کدوم اینا یه وجه تولیدی هن. حالا قد و نیم قد در دنیا وجوه تولیدی سرمایه‌داری قد و نیم قدی در کنار هم وجود داره. اینجوری نگاه میکنیم به سرمایه‌داری. درسته که این دید به نظر من غلطه. از اولش سرمایه‌داری پدیده جهانی، سرمایه‌داری وجه تولید سرمایه‌داری با فئودالیسم خیلی متفاوته. متکی به زمین نیست، متکی به سرمایه است. سرمایه میتونه مرز و قلم رو نداشته باشه، شناور باشه در آسمان، از این کشور بره به اون کشور، احتیاجی به قلم رو جغرافیایی به اون معنا نداره. معذرت بخوام، من اینقدر سرفر میکنم، ببخشید در دوستان یه ذره آب بخورم. گفتم اولش یه ذره حال من امشب خوش نیست، در نتیجه از این مشکلات زیاد خواهد بود. بنابراین به نظر من باید به سرمایه‌داری از اولش هم جهانی فکر کرد. اون مدلی از سرمایه‌داری که مارکس دار کاپیتال توضیح میده در واقع مدل جهانی است. در اون مدلی که مارکس از سرمایه توضیح میده مدل بسته است، یه مدل فقط میتونی همون مدل رو در واقع باید در سطح جهانی به صلاح ازش استفاده کنی. در رابطه با هر کشور مشخصی ویژگی های اون کشور مهمه. خود سرمایه همونطور که ما میدونیم مارکس گفته دیگه، سرمایه شکل اولیش به صورت سرمایه تجاری و پولی قبل از پیدایش خود وجه تولید سرمایه داری وجود داشته در دنیا دیگه. ما میدونیم مبادله به قول مارکس در از اقتصادهای باستان وجود داشته. به قول مارکس در سوراخ‌های این جوامع مبادله داشته صورت می‌گیره، یعنی در حفره‌های این جامعه، یعنی در جای فرعی چیز آنچنان مهمی نبوده مبادله، ولی وجود داشته. مبادله عاقبت منجر به انباشت سرمایه میشه دیگه، به اصطلاح سودی که از فروش و خرید و فروش کالا کسب میشه انباشت میشه دیگه. در چه ما تاجر و پولدار از دوران روم داشتیم تا حالا تا پیدایش سرمایه داری. این سرمایه پولی و سرمایه تجاری در قرون 15، 16، 17 یک دفعه رشد بزرگی میکنن، اونم به خاطر اینکه حجم مبادلات جهانی خیلی یه دفعه میره بالا، به خاطر کشف راه‌های دریایی یه دفعه حجم مبادلات جهانی سه برابر میشه در عرض مثلا یه قرن، و این خیلی به انباشت سرمایه تجاری و بانکی و تجاری و به اصطلاح کمرسیال کمک میکنه دیگه. و این سرمایه تجاری و مالی در اون کشورهایی که شرایط برای رشد سرمایه داری مناسب بوده
ادغام میشه با سرمایه جدید صنعتی و منجر به پیدایش سرمایهداری میشه، منجر به غلبه و تولید سرمایهداری در اون کشور میشه. در یه جاهای شرایط براش آماده نبوده، میزنه اصلا اقتصاد اون کشور رو خراب میکنه. ولی میخوام بگم یعنی از همون اولش شکلگیری خود سرمایهداری در سطح جهانیه که معنا داره. یعنی سرمایه انگلیسی قبل از اینکه بخواد سرمایه انگلیسی بشه و بشه سرمایه داری انگلیسی، نقدان در آمریکا، در هندوستان، در ایرلند مستعمره داره، مستعمره داره که مثلا تولید بسا سرمایه داری انگلیسی شامل این چند حوزه هم میشه. یعنی مثلا ایرلند رو تبدیل کرده به تولید کننده سیب زمینی برای اینکه انگلیس سیب زمینی ها رو به کل اروپا بفروشه. هند آمریکا رو تبدیل کرده به مزارعی که با به اصطلاح کار بردگی بچرخه برای اینکه کتونش اونجا بعد به کل اروپا بفروشه. یعنی خود شکل گیری سرمایه‌داری انگلیسی از جهان تو نمیتونی جداش کنی، نمیتونی از انگلستان رو از آمریکا، ایرلند، هندوستان جدا کنی بخوای توضیح بدی چرا سرمایه داری در انگلستان شکل گرفت. برای از اول ما باید جهانی ببینیم سرمایه داری رو. سرمایه داری یه سری روابطی است که به تدریج در بازار جهانی شکل میگیره از طریق مبادله، بعد در اون کشورهایی که مناسب ترن برای این شرایط، مثلا انگلستان که ما نقدن سرواژ از بین رفته از قرن 11 13 به بعد، دیگه ما در انگلستان سرواژ نداریم، دهقانان آزاد داریم، خیلی شرایط مساعد تره توی انگلستان برای رشد مناسبات کالایی تا خیلی جاهای دیگه. حتی هلند که این شکل سرمایه‌داری زودتر از انگلستان شکل میگیره، تو تولید زیاد نمیتونه وارد بشه چون تولید کشاورزی هنوز خیلی فرق داره با انگلستان، میره بیشتر تو تجارت، میره بیشتر توی سرمایه مالی و بانکی و تجاری و زیاد به سرمایه تولیدی به اصطلاح نمیپردازه، به خاطری که خیلی دشوار رشد در این حوزه اون موقع برای هلند. ولی برای انگلستان نه، نقدان شما یه خیلی عظیمی از توده های دهقان داریم که به راحتی اینا رو میشه از وسایل تولید کند و تبدیل به کارگر کرد. و اینی که در انگلستان حالا این شکل میگیره، میگم یعنی نقدن در دل این شکلگیری، بخوایم به نقش دولتش بپردازیم که چجوری خودش مسبب این رشد بیشتر میشه، نمیتونی از جهانی بودن این رو جدا کنی. بنابراین سرمایه داری رو ما باید به عنوان وجه تولید جهانی نگاه کنیم. اگر هم میخوایم دوره بندی کنیم، باید دوره بندی ما با دیدگاه جهانی این دوره بندی رو یه توضیحی بتونه بده، نه اینکه بر اساسی که در انگلستان چه شد یا در آلمان چه شد یا در فرانسه چه شد ما سرمایه داری رو توضیح بدیم. اینجوری اون وقت دوچار همین گرفتاری هایی میشیم که الان سر تئوری امپریالیسم گرفتارشیم. یه عده‌ای اتکا کردن به این تئوری های هیلفردینگ، بنیاد اصلی این تحلیل ها در واقع آمار و ارقام اقتصاد آلمانه که الزاماً نه در فرانسه صادقه، نه در انگلستان صادقه، نه در آمریکا صادقه. بر این اساس حالا خواستن یه دوره از سرمایه داری، میگن این شباهت ها بین حالا همه این کشورها هست، پس بنابراین این میشه یه دوره خاص. نه، این نقطه شروع این تحلیل غلطه. باید بر اساس چگونگی رشد سرمایه داری در سطح جهانی ما دوره بندی کنیم، اگر میخوایم سرمایه داری رو دوره بندی کنیم. مثلا میگم یه مشکلی که حالا اینجا اینم یه مبحثی است که ما باید باز کنیم در رابطه با همین بحث دوران، این بحثی است که دیدید خیلی ها میکنیم. مثلا سرمایه‌داری ایران سرمایه‌داری نیست، این که سرمایه‌داری نیست، این مثلا فلان چیز است، این مثلا آخوندیزمه، این مثلا اقتصاد سیاسی اسلامیه، این مثلا نمیدونم اقتصاد رانتیره، این اقتصاد این تیپ
ویژگی هایی که برای سرمایه داری های کشورهای مختلف مارکسیستا نشستن و خیلی تحلیل کردن، که نمیگم اشتباهه، یعنی حالا برمیگردم به این مسئله، ولی این که بر این اساس بگیم این سرمایه‌داری ویژه است، اون سرمایه‌داری ویژه است، منجر به یه سری اشکالات شده دیگه. یعنی به این معنا که خیلی از این تئوری‌ها این وقتی نتیجه رو میگیرن که مثلا دلیل این که اقتصاد ایران خرابه، دلیل این که اوضاع ایران اینقدر خرابه، اینی که به اندازه کافی سرمایه‌داری نشده هنوز، یا سرمایه‌داری ناب نشده هنوز. سرمایه‌داریش اشکالاتی داره، سرمایداری اسلامی، سرمایداری شاهنشاهی، سرمایداری استبدادی، سرمایداری رانتیر، سرمایداری قارتگر، سرمایداری خلاصه هر هزار یک جور برچسب میتونیم بزنیم. مثلا عربستان سعودی رو شما نگاه کنید، جامعه هنوز ایلیه به یه شکلی، خود طبقه حاکمش در واقع یه ایل رو تشکیل میده، ولی خب حالا این به خاطر این که هنوز سرمایه‌داری نشده، خودشی که الان از بزرگترین به اصطلاح منابع مالی در تمام شرکت های سرمایه گذاری جهانی. بنابراین چجوری ما این به اصطلاح دوره بندی سرمایه‌داری رو میخوایم بر اساس ویژگی این کشورها توضیح بدیم؟ یعنی این ویژگی کشورها به نظر من اونجایی منجر به اشکال میشه که همه فکر میکنیم یه مدل نابی است از سرمایه داری، چون وجه تولید سرمایه داری رو یه وجه تولید ملی در نظر میگیریم، میگیم پس یه مدل ناب ازش هست، یه مدل خالص سرمایه داری به اصطلاح، که ما اون مدل رو چرا نداریم، به این دلیل نداریم یا به اون دلیل نداریم. یعنی اولش یه ایده ما داریم از یه مدل خاص از سرمایه داری، که بعد این مدل خاص رو حالا میسنجیم آیا اینجا داریم یا نداریم. خب خود این دید غلط دیگه، این دید خودش متکیه به یه برداشت غلطی از کاپیتال. به نظر من کاپیتال یه مدل ناب سرمایه داری رو داره بر ما تئوریزه نمیکنه، کاپیتال یه مدل تئوریک سرمایه داریه، سرمایه با یه نظام بسته. برای که شما یه سیستم پیچیده رو بشینی بررسی کنی، خب باید یه سری از متغیرها رو ثابت در نظر بگیری که بتونی سادش کنی بررسی کنی دیگه. در این سیستمی هم که مارکس در جلد اول کاپیتال توضیح میده، در واقع سیستمی است که نه ما قبل سرمایه داری دیگه وجود داره، سیستم بسته، همه چی سرمایه داریه، طبقه یا کارگر یا سرمایه دار، طبقات دیگه هم نداریم، و به اصطلاح تمام کالاها مطابق ارزششون به فروش میرن، قیمت و ارزش یکیه و همه کالایی هم که تولید کنین فروش میره. خب این مفروضات اصلا در هیچ جای سرمایه داری واقعی وجود نداره، این چجوری میتونه یه مدل ناب سرمایه داری باشه؟ این مدل تئوریک سرمایه داری، مدلی است که البته مارکس تئوری رو تئوری بافی نمیکنه، این تئوری رو همیشه هر نکتهش رو هی خواسته با فاکتا و تجربیات امپیریک هم اثبات کنه، و خب بیشترین تجربه‌ای که هست، بیشترین به اصطلاح آماری که هست، بیشترین ارقامی که موقع در دسترسش بوده مال انگلستان دیگه، چون انگلستان سرمایه‌داریش از همه جا جلوتره، زودتر از همه انقلاب صنعتی کرده، درنچه جلوتر از همه از سرمایه داریش، برای خیلی از این مثال رو از انگلیس آورده. این منجر به یه سوء تفاهم دوم شده که خیلی ها فکر میکنن پس این مدل ناب در واقع همون مدل انگلیسه، درنچه مدلشون از سرمایه داریه به صلاح ناب هم در واقع یه نوعی سرمایه داری انگلیسیه. نه، اینم اشتباهه، سرمایه داری انگلیسی مدل نابی برای مارکس نبود، مثال های امپیریک برای اثبات این مقولاتی رو که داره اونجا نقد میکنه خیلی فراهمتر بود برای مارکس براش، به این دلیل استفاده کرد، نه اینکه اومده یه مدل نابی از سرمایه داری که اونم انگلیسی باشه بده، حالا ما همه چی رو بسنجیم با این که ببینیم آیا ما هم نابیم یا نه،
تا چه اندازه نزدیکیم به این مدل. خب این پدیده خودش باز از چی شروع میشه؟ از اینکه ما فکر میکنیم وجه تولید سرمایهداری باید تو هر کشوری به صلاح شکل بگیره، از مرحله انباشت اولیه بگذره، دوره رشد و بلوغش رو داشته باشه و به صلاح از مثلا رقابت آزاد برسه به انحصارات. این مدل بسیار نابی که ما در کلده داریم ببینیم حالا تو این کشور چجوری داره شکل میگیره. در صورتی که اینجوری اگر نگاه نکنید، اگر جهانی نگاه کنید به سرمایه داری، یعنی میخوایم دوره بندی کنیم سرمایه داری رو، ما باید بفهمیم مراحل پیدایش این سرمایه داری جهانی چی هست. سرمایه داری چجوری بر جهان غالب میشه، چجوری خودش رو جهانی میکنه. از اولش در ذاتش جهانی شدن هست، اصلا میگم از مبادله میاد، از بازار جهانی بیرون میاد اولین سرمایه ها، ولی چجوری میتونه این رو به عنوان یه بچه تولیدی به کل دنیا غالب کنه. ما اگر هم میخوایم دوره بندی کنیم سرمایه داری رو، بنابراین باید اینجوری دوره بندی کنیم. اینجوری اگه دوره بندی کنیم دیگه ما مدل نابی از سرمایه داری نداریم، یعنی اصلا نمیتونیم داشته باشیم. اگر ما فکر میکنیم کاپیتال یه مدل ناب از سرمایه داری داره ارائه میده، در واقع این مدل ناب هرگز وجود نداشته، در هیچ جای دنیا هم وجود نداشته و نمیتونه هم وجود داشته باشه. اگه به صورت سرمایه داری جهانی بهش نگاه کنیم، یه ارگانیزمه، یه ارگانیزم جهانیه. در یه ارگانیزم همه اجزایش الزاما نباید شبیه هم دیگه باشن. مثلا بدن من و شما هم یه ارگانیزمه، دلیلی نداره شست پای من شبیه چشم من باشه. چشم من جزی از بدن منه، جزی از این ارگانیزمه، ولی دلیل نداره شبیه بقیه اجزا باشن. یعنی این سرمایه‌داری جهانی قرار نیست که هر جزءش عین هم دیگه باشد. بستگی به شکل تاریخی که این سرمایه‌داری تونسته غلبه پیدا کنه به این جهان، ما میتونیم این ویژگی ها رو توضیح بدیم. اتفاقا همشون هم ویژه هستن. به همین دلیلی که میگم اون رفقایی که میان این ویژگی ها رو تحلیل میکنن، برجسته میکنن، من نقدی به اون ندارم، به شرطی که استفاده سیاسی اونطوری ازش نشه. یعنی استفاده این که پس بنابراین ما هنوز مثلا رشد سرمایه‌داری درست حسابی نداشتیم، اون اگه داشته باشیم مشکلاتمون حل میشه، یه آزادی داشته باشیم و یه رشد مناسب مثلا مدل ناب سرمایه‌داری هم داشته باشیم، همه چی رو به راه میشه. خیلی از الان اقتصاددانای مثلا بورژوای مخالف رژیم جمهوری اسلامی هم دقیقا عین این همین توجیهاتو میکنن. ولی این که هر سرمایه داری در هر کشوری ویژه است، در این اصلا تردیدی نیست، باید هم ویژه باشه، چون هر سرمایه داری به خاطر رابطه ای که سرمایه جهانی اومده با دولت ها برقرار کرده، چجوری تونسته دولت ها رو بگیره زیر کنترل خودش، از دولت انگلیس گرفته تا فرانسه تا آلمان تا روسیه تا برسیم به ایران و عربستان و هر جای دیگه. یعنی بستگی به این که این پروسه جهانی شدن چجوری جلو رفته، با چه دولتی این کار رو کرده، این ویژگی ها شکل خواهند گرفت و این ویژگی ها اتفاقا مهمن که تحلیل بشن و بررسی بشن، ولی به این معنا که ما بفهمیم این سرمایه‌داری جهانی داره در چه مرحله قرار داره، به کجا داره میره، نه به این معنا که پس ما یه رشد ناب سرمایه‌داری لازم داریم. این دیگه غیر ممکنه. اینی که می دیگه غیر ممکنه تو از این مرحله ای که هستی برگردی به مرحله عقبتر. به همین خاطر یه بحث دیگهمون اتفاقا همینه، اینی که ما هی میریم سر به اصطلاح جنبه های ویژه سرمایه‌داری های عجیب و غریب. مثلا دو تا مثالش تو منطقه خود بود به خوبی داریم، یکیش عربستان یا امارات متحده عربی، یکیش ایران. اینا چه نوع سرمایه داری هستن؟ واقعا میبیه اگرم سرمایه داری یه نوع عجیب و غریبی از سرمایه داری هن دیگه، ولی خب سرمایه داری هن.
در چارچوبه یه ارگانیزم جهانی میتونی تو اینا رو توجیه کنی و توضیح بدی. بخوای جداگانه بررسی کنی، یه واحدهای غیر منطقی از نظر تاریخی نابجایی میان که به گذران عاقبت از بین میرن، در صورتی که میریم این وضع میتونه 50 سال دیگه هم ادامه داشته باشه. الان عربستان چند ساله هست با همین وضعیت، یا ایران ما همین جمهوری اسلامیش 50 سال اونجاست دیگه، که بالاخره چجوری این ویژگیش میتونه هنوز دووم بیاره تو این سرمایه‌داری ناب جهانی؟ به خاطری که هیچ جاش ناب نیست، همه جاش ویژه است. سرمایه‌داری در هر کشوری ویژه است، در هیچ کشوری شبیه هیچ کشور دیگه ای نیست. کجای سرمایه‌داری انگلیس شبیه سرمایه‌داری فرانسه است؟ کجای سرمایه حتی امروزش با همین گلوبالایزیشن چجوری شما میتونین بگین سرمایه‌داری انگلیسی و مثلا آمریکایی شبیه همن؟ این دوتا که از همه به هم نزدیکترن، حتی همه جای دنیا ویژه است. این ویژگی رو فقط تو چارچوب اقتصاد جهانی میشه فهمید. اگر شما از اول به سرمایه‌داری به عنوان بچه تولید جهانی نگاه نکنی، نمیتونی این ویژگی ها رو توضیح بدی، در صورتی که این ویژگی ها با اون دید خیلی مسئله بدیهی و طبیعی میشن. چگونگی ادغام این کشورها در سرمایه‌داری جهانی ویژگی هاشون رو تشکیل میده. ویژگی ایران در چگونگی ادغام ایران در سرمایه‌داری جهانی، ویژگی هر کشوری در اینه، ویژگی خود انگلستان هم در همینه، چگونگی ادغامش در این سرمایه‌داری جهانی. این اینجوری بسا چی میگن، دید من اینه که باید اینجوری نگاه کرد به قضیه دوره بندی سرمایه. اینجوری نگاه کنیم به نظر من به نتایج خیلی منطقی تری میتونیم برسیم. خب همینطوری مثلا نگاه کنیم، من نمیدونم چقدر دارم صحبت میکنم، به زودی تموم میکنم به هر حال دیگه، فکر کنم بعد نزدیک یه ساعت هم صحبت کردم، سعی میکنم تموم کنم. فقط یه جنبندی وقت هست، آخری، ادامه بده ادامه بده تو آره این فقط بحث. یه جنبندی آخری بکنم. خب حالا متد ما چیه پس؟ برای اینکه بشینیم بررسی کنیم این مراحل سرمایه‌داری جهانی رو، ما چجوری دوره بندی کنیم؟ به نظر من خب اولین و ساده ترین شکلش اینه که دوره بندی سرمایه‌داری جهانی در اینه که کی جهانیش این سرمایه‌داری به عنوان وجه تولید سرمایه‌داری بر جهان غالب شد. این خیلی مهمه دیگه، رسیدن به اینکه کی ما اینو شدیم. چون واضح مثلا دوران فرض کنین قبل از به اصطلاح جزو امپریالیزم لنین، دوره به اصطلاح قرن 19، سرمایه‌داری غربی، سرمایه‌داری انگلیسی، هلندی، فرانسوی، این سرمایه‌هایی که به کشورهای عقب افتاده می‌رفتن، در واقع می‌خواستن جنس‌هاشون رو بفروشن و سرمایه رو از اونجا جمع کنن بیارن خارج. یعنی رابطه‌شون با کشورهای پیشا سرمایه‌داری رابطه غارتگرانه بود دیگه، هیچ قصدی نداشتن که اونجا برن سرمایه گذاری کنن، چون اصلا امن نیست که شما بخوای سرمایه گذاری کنی حالا تو این کشورها. بنابراین برو مواد خامشون رو بگیر، جنسات رو بهشون بفروش، پولای ملت هم جمع کن، سرمایه کن، بیار اروپا، بیار مثلا بانک شاهنشاهی که انگلستان در ایران را انداخت، نقشش به جایی که کمک مالی به سرمایه‌دارای ایرانی باشه، جمع کردن سرمایه ایرانی برای کمک به سرمایه‌دارای انگلیسی بود. عمده ترین کاری که داشت میکرد. یعنی پروسه های به اصطلاح ادغام این کشورها توی سرمایه‌داری جهانی در این مراحل اولیه‌ای که این تماس صورت میگیره، در واقع این کشورها رو به عقب میرونه، این کشورها رو به یه شکلی به عقب میرونه. چرا؟ چون
پروسه ای که ما باید بررسی کنیم در واقع اینه که تاثیر این سرمایه ای که در اروپا شکل گرفته، بر اروپا غالب شده، در چندین کشور اروپایی این رو تبدیل کرده به وجه تولید سرمایه داری، حالا سعی کرده گسترش پیدا کنه به کشورهای دیگه ما قبل سرمایه داری، و تو این پروسه گسترشش ما اولین پدیده ای که باید تو این دوره بندیمون داریم بحث دوره بندی میکنیم دیگه، بخوایم اساس تحلیلمون رو ارائه بدیم اینی که پس تاثیر این سرمایه نقدن شکل گرفته روی پروسه های انباشت سرمایه، انباشت اولیه سرمایه تو کشورهای پیشا سرمایه داری چیه دیگه، این اولین نقطه برخورد این دوتاست دیگه، چون بنا به تعریف این کشورها پیشا سرمایه داری هن. هنوز به صدا سرمایه داری به عنوان وجه تولید سرمایه داری شکل نگرفته، سرمایه هست دا بالاخره سرمایه تجاری و مالی، سرمایه پولی همه جای دنیا به یه شکلی هست، مقادیر کم و زیادن ولی هست، ولی این به صلاح سرمایه خارجی که اومده چجوری جلوی رشد انباشت اولیه داخل خود این کشورها رو گرفته، یعنی اینجا پروسه ای که ما باید بررسی کنیم پروسه تخریب انباشت اولیه تو کشورهای پیشرا سرمایه داری است توسط سرمایه از کشورهایی که نقدن وجه تولید سرمایه داری توش غالب شده، یعنی دنیا اینجوری داره جهانی شدن سرمایه داری داره از اولش اینجوری میشه، در واقع سرمایه انگلیسی که اومده ایران داره به صلاح ایران رو میخواد حالا سرمایه داری بکنه بعد از طریق دولتش بکنه دیگه، از طریق دولتش چیکار میکنه؟ در واقع پروسای انباشت اولیه این کشورها رو خورد میکنه، یه دولتی رو که تاریخ فروشش هم گذشته تقویت میکنه با همین مداخله خودش، یعنی طبقات ما قبل سرمایه داری رو در واقع رو قدرت نگه میداره، پروسای انباشت اولیه رو تخریب میکنه برای اینکه بتونه اهداف خودش رو اجرا کنه، یعنی همینجا میبینیم آمدن سرمایه، جهانی شدن سرمایه، رفتنش به کشورهای پیشا سرمایه داری از همون ابتدا یه نقش مخرب داره دیگه، نقشش ساختن یه مدل کلاسیک سرمایه داری نیست، نقشش اتفاقا یه چیز عجیب و غریبی ساختن دیگه که از دولت، از بالا، از طریق دولت باید سرمایه، از منافع خودت دفاع کنی، منافع خودت هم اینه که سرمایه های اینجا رو جمع کنی، کوچیک اینجا رو جمع کنی ببری خودت لازم داری، جنسای خودت بیاری به اینا بفروشی، در چیه سری تاجر کمپرادور لازم داری، یه دولت وابسته دیگه که بتونه بهت این اجازه رو بده، یعنی با وابسته کردن و عقب افتاده تر کردن این دولت هاست که میتونن در واقع سرمایه داری جهانی رو گسترش بدن، دوره بعدش که به قول به اصطلاح مارکسیست های کلاسیک ما دوره امپریالیزم که به اصطلاح انحصارات شکل میگیرن و مسئله صدور سرمایه مهم میشه، چون دیگه اشباع انباش توی جامعه های سرمایه داری شده مثل انگلستان، آمریکا، نمیدونم آلمان، فرانسه، به صورت اشباع تولید کالاها نیست، به صورت اشباع تولید سرمایه است، سرمایه اضافی تولید میشه، از این دوره است که ما با این پدیده سرمایه اضافی مواجهیم، مونوپولیا برای اینکه خودش مونوپولی خودشون رو حفظ کنن تولید رو نمیخوان گسترش بدن، سرمایه اضافه شون رو میبرن یه جای دیگه، اون تولید اگه بخوای گسترش بدی خب مونوپول داری، چه احتیاج داری گسترش، قیمت ها رو بخوای کنترل کنی دیگه، برای کنترل قیمت ها تو باید تولید رو کنترل کنی، بیش از یه حدی تولید نکنی، یه جای رقیبی میاد میخواد مونوپولی تو رو بشکنه تو باید قیمت رو ارزون کنی، رقیبه رو از بین ببری، بعد دوباره چون مونوپولی دستته قیمت رو بیاری بالا، حالا یا یه مونوپولی یا چند تا مونوپولی با هم کارتل ساختن و میتونن این نقش رو بازی کنن، این پدیده تو خیلی این کشورهای سرمایه‌داری اون موقع
باعث پیدایش پدیده ای میشه به اسم سرمایه اضافی. سرمایه ای که رو دست این سرمایه دارا مونده نمیتونن هم تو خودمون تولید بازگسترده سرمایه گذاری کنن، بعد بره یه جای دیگه. خب کجا بهتر از کشورهای عقب افتاده؟ میتونی نقدن هم رفتی، دولت ها رو وابسته به خودت کردی، زدی دخل سرمایداری داخلی خودش رو آوردی جلو، پروسه انباشت اولیش رو گرفتی، سرمایه های اولیه و کوچیک هم که وجود داشتن بردی کشورهای خودت، در چه سرمایداری اونجا نداری، خودت میری اونجا سرمایه گذاری میکنی، بازار داخلی هم که اینا ندارن هنوز که بخوای برای بازار داخلی بکنی، باید برای بازار خود کشورهای سرمایه‌داری غربی بکنی دیگه. در چه ماده خام، چه چیزی بهتر از ماده خام برای این کار؟ همه صنایع احتیاج دارن، این کشورها رو هم در کنترل خود گرفتی، رقیب داخلی هم از بین بردی، میری اینجا مواد خام تولید میکنی میاری به سایر در کشورها، این یه منبع بزرگ سود اضافه است. در چه تو این دوره میبینیم که این پدیده سرمایه گذاری شکل میگیره، سرمایه گذاری در کشورهای عقب افتاده شکل میگیره، این باعث چی میشه؟ اینو مشاهده کردیم دیگه، باعث پیدایش یه رقابتی بین بورژوازی بومی و بورژوازی به اصطلاح امپریالیستی میشه دیگه. این مفهوم بورژوازی ملی مال این دور است دیگه، یه بخشی از بورژوازی بومی این کشورها به تدریج میفهمه دیگه نه این دولته در خدمت اونه، نه این سرمایه‌داری جهانی در خدمت اونه، و اتفاقا علیه اینا باید به جنگه تا بتونه قدرت خودش رو اینجا مستقر کنه. یعنی این صرفا یه افسانه نبود، یه رقابت واقعی بود بین بورژوازی بومی و بورژوازی امپریالیستی. این پدیده در این دوره شکل میگیره. شما اگه بخوای حالا باز بر اساس سرمایه‌داری ناب بیای توضیح بدی، خب این پدیده ها رو نمیتونی توضیح بدی دیگه، ولی از دید جهانی که نگاه کنی میتونی این پدیده ها رو بفهمی و در جای درستش قرار بدی. بنابراین یه کنسپت اولیه برای اینکه ما بتونیم بفهمیم چه متد تحلیلی باید استفاده کنیم برای بررسی دوره بندی سرمایه‌داری جهانی، همین مسئله به اصطلاح پروسه انباشت اولیه در کشورهای عقب افتاده است و به اصطلاح پروسه شکلگیری به اصطلاح شکلی از سرمایه‌داری که در خدمت به اصطلاح سرمایه‌داری غربیه، صرفا زائده است، اینا یه زائده هایی هستن برای سرمایه انگلیسی یا فرانسوی یا آلمانی که برای این هم که خودشون رو بتونن حفاظت کنن مجبورن این کشورها رو مستعمره و تحت کنترل نگه دارن دیگه. این پدیده رو ما تو این دوره داریم، میاد تا جنگ جهانی اول تا جنگ جهانی دوم، این کم و بیش همه جای دنیا این شکل رو ما داریم. طبقات حاکم ما قبل سرمایه داری با اینکه دوران تاریخیشون سپری شده به کمک امپریالیسم در واقع قوی تر هم شدن تو این کشورهای ما قبل سرمایه‌داری، سرمایه‌داری بومی آنچنانی هم شکل نگرفته، اونی هم که شکل گرفته توسط همین دولت و همین سرمایه‌داری خارجی داره سرکوب میشه. بنابراین این مرحله ای است که ما وجود داشت در دوره‌ای که جنگ جهانی اول و دوم صورت میگیره. ولی بعد از جنگ جهانی دوم یه اتفاق جدیدتری میفته. اتفاق جدیدتر هم چیه؟ اینه که آمریکا تو این جنگ پیروز میشه دیگه. عملا امپریالیسم آمریکا هژمونی سرمایه‌داری جهانی رو از دست انگلیس میگیره دیگه. تمام به اصطلاح خودش هم اون موقع بعد از جنگ حتی رسما و علنا به انگلیسی ها میگفتن باید این مستعمراتتون رو آزاد کنین دیگه، دیگه دورانش گذشت، دوران مستعمرات گذشت. و در این به اصطلاح دوران بعد از جنگ با غلبه سرمایه‌داری آمریکا ما وارد یه فازی میشیم که آمریکا خودش مسبب این میشه که همه کشورهای دنیا سرمایه‌داری بشن. یعنی
دیگه مثل سرمایه داری فرض کنین انگلیسی نیست که میره در ایران سرمایه گذاری میکنه، رقیب داخلی نمیخواد. آمریکا میگه من با بورژوازی بومی حاضرم شریک بشم برای سرمایه گذاری در این کشورها. یعنی دوره جوینت ونچر شکل میگیره. قبلا سرمایه ملی مثلا بورژوازی ملی امپریالیزم رقیب خودش میدونست، حالا خودمون امپریالیزم یا زیر بالش میگیره، میگه با هم شریک سرمایه داری کنیم اینجا رو. یعنی ما وارد یه دوره ای میشیم که در واقع سرمایه داری به عنوان وجه تولید در کشورهای دیگه غلبه پیدا میکنه. توی دوره 10 ساله، 20 ساله، 30 سال تا امروز دیگه کمتر جایی، من که جایی نمیشناسم، اگه کشوری نمیشناسم که سرمایه داری دیگه نشده باشه به معنی وجه تولید سرمایه داری، یعنی وجه تولید غالب شده سرمایه داری. این بنابراین به نظر من خب خیلی پدیده مهمیه و این کمتر بهش توجه شده. تمام این کسانی هم که دوره بندی کردن سرمایه داری رو اصلا این تمایز رو نمیبینن، تمایز دوره قبل از جنگ و بعد از جنگ، که چجوری به اصطلاح سرمایه داری تونست در به اصطلاح دوره بعد از جنگ جهانی دوم تمام دنیا رو سرمایه داری کنیم، یعنی وجه تولید سرمایه داری رو در واقع همه جا غالب کنیم. ما با انقلاب سفید به اصطلاح محمد رضا شاه وارد این فاز شدیم، کشورهای دیگه هم در همین دوره با روشهای دیگه، ولی هدف اصلی همشون سرمایه‌داری کردن این کشورهای عقب افتاده بود. این هم دوره امپریالیسم آمریکا به بعده. برای من اگه ما میخوایم از لحاظ دوره بندی سرمایه‌داری جهانی رو تقسیم کنیم، به نظر من تا جنگ جهانی دوم دوره‌ای که سرمایه غربی در واقع نمیخواد وجه تولید سرمایه‌داری تو کشورهای عقب افتاده شکل بگیره، و دوره بعد از جنگ جهانی دوم که سرمایه‌داری جهانی میخواد که سرمایه‌داری به عنوان وجه تولید تو همه جا شکل بگیره. این دو دوره خیلی متمایزن و اتفاقا کمتر کسی به این نکته کلیدی تکیه کرده. دلیلی هم که این پدیده ممکن میشه برمیگرده به یه حالای کنسپت دیگه برای دوره بندی سرمایه‌داری، کنسپتی که خود مارکس هم به کار میبره، اونم مراحل تراکم و تمرکز سرمایه است. یعنی ما میخوایم اگه به یه وجه تولید سرمایه داری نگاه کنی، سرمایه به طور کلی به خاطر رقابت مجبور متمرکزتر و متراکمتر بشه. یعنی چی؟ یعنی همیشه سرمایه بزرگتری لازم داری برای اینکه همون مقدار سود قبلی رو بگیری، همیشه تعداد کمتری پیدا میشن که سرمایه های بزرگتری رو در اختیار دارن. یعنی این پروسه رقابت به تدریج سرمایه رو هی متراکمتر، یعنی نقطه شروع رو گنده تر، و هم متمرکزتر، یعنی کنترلش رو خیلی متمرکزتر، دسته واحد های خیلی متمرکز که برای سرمایه های عظیمی کنترل دارن. یعنی این پدیده تراکم و تمرکز سرمایه است که خودش در یه مرحله منجر به انحصارات میشه در یه حوزه، در یه شاخه صنعتی. بنابراین معیار دیگه ما حالا برای دوره بندی خود سرمایه‌داری جهانی هم در این دیگه، در مراحل انباشت سرمایه و شکل تراکم و تمرکز سرمایه. اگه میخوایم سرمایه‌داری رو دوره بندی کنیم، این دیگه اون معیار اصلی است که ما به واسطش میتونیم این کار رو انجام بدیم. دو پدیده ای که باز خود مارکس اشاره میکنه، اونم مبادله بین بخش یک و بخش دوه، یعنی بخشی که وسایل تولید میکنن و بخشی که وسایل مصرف تولید میکنن. خود مارکس در جلد 3 موقعی که طرحهای تولید بازگسترده سرمایه‌داری رو مطرح میکنه، یه اشاره ای داره که بعدها این رو هیلفردین خیلی باز کرد و مثلا فرموله کرد، خود مارکس فقط توضیحشو داده، از لحاظ ریاضی هم تونست مثلا اثبات کنه. این طرح مارکس توی مدل، در نظر بگیریم داریم از یه مدل بسته سرمایه‌داری صحبت میکنیم، این مدل بسته سرمایه‌داری
شما اگر بخشی که تولید کالاهای تولیدی میکنه سرعت رشدش یعنی شتاب رشدش از سرعت رشد اون بخشی که وسایل مصرفی تولید میکنه بیشتر باشه، میتونید با مبادله درون هم هی بازار رو گندهتر و گندهتر کنید. یعنی هیچ عدم تناسبی پیدا نمیشه، هیچ اشتباه. البته این داریم یه مدل تئوریک صحبت میکنیم. این مارکس میخواد نشون بده که مانعی نیست جلوی رشد بازگسترده سرمایه داری، ولی یکی از دلایلی که در جامعه سرمایه داری به تدریج ما میبینیم که بخش دو، یه میگم بخش یک یعنی بخش تولید وسایل تولیدی هی گنده تر و گنده تر و گنده تر شده. دقیقا همینه، خود منطق سرمایداری هل میده بخش دو رو به این سمت که سریعتر رشد کنه از بخش یک. بخش یک رو باز من اشتباه میگم، بخش وسایل تولیدی رو بیشتر رشد میده تا بخش وسایل مصرفی رو. و این پدیده یکی از عواملی که بهش، اینم در چه یه معیار دیگه است، ما ببینیم تناسب بین بخش یک و بخش دو در این اقتصاد جهانی چیه، در این کشور چیه، در این منطقه چیه، اگه میخوایم دوره بندی ها رو بکنیم. پدیده ای که به این مسئله جهانی شدن وجه تولید سرمایه داری کمک میکنه به نظر من اتفاقا یه پدیده است که تو خود جنگ جهانی دوم شکل میگیره. تو جنگ جهانی دوم تمام صنعت به اصطلاح سرمایه‌داری در خدمت به اصطلاح جنگ قرار میگیره دیگه. یک سری از اختراعات و اکتشافات و تحولات تکنولوژیکی که به اصطلاح هنوز هم ما داریم ازشون استفاده میکنیم، هنوز همشون به دلیل جنگ و به دلیل نیازهای جنگی شکل میگیرن. این صنایع هواپیمایی، صنایع کامپیوتر، صنایع موشک و به اصطلاح وسایل کشدار به اصطلاح جمعی، اینا همش از دل جنگ جهانی دوم میان بیرون. یعنی از جنگ جهانی دوم که بیرون اومدین، سرمایه‌داری آمریکایی واقعا بخش تکنولوژیکش یعنی بخش تولید وسایل تولیدش خیلی عظیم شده. یعنی این دوره است که سود اضافه بر نرخ متوسط سود الزاماً توی تخریب پروسای انباشت اولیه توی کشورهای عقب افتاده یا جمع‌آوری سرمایه‌های کوچک از کشورهای عقب افتاده یا تو سر بورژوازی ملی زدن نیست. اساساً توی خود کشورهای متروپول سرمایه‌داری مثل آمریکاست که این نیاز به سرمایه گذاری جدید هست، اونم تو بخش تکنولوژی. یعنی سود اضافه در واقع تو بخش تکنولوژیه تو کل این دوره. دوره ای که وجه تولید سرمایه داری جهانی شده مصادفه با دوره ای که بخش یک، بخش تولید وسایل تولید، میشه گفت برای اولین بار توی آمریکا از بخش دو یعنی بخش تولید کالای مصرفی از لحاظ سرمایه که حساب کنیم چندین برابر بزرگتر شد. اشباع تولید توی این دوره از سرمایهداری جهانی به صورت سرمایه اضافی دیگه رخ نمیده. اتفاقا سرمایه کمه. سرمایه های اضافی اروپایی ها همش میره آمریکا. برای اینکه آمریکا مرکز جذب این سرمایه هاست به خاطر این رشد عظیم تکنولوژیکی که دوره بعد از جنگ شروع میکنه در آمریکا رخ دادن و مخارج تولید رو پایین آوردن. این حالا کالاهای اشباع شده رو چیکار باید بکنی؟ یعنی یه راه به اصطلاح سرمایه‌داری برای حل بحرانش اینه دیگه، این کالاهای اضافه رو باید بفروشی به کشورهای عقب افتاده دیگه. از موقعی که روزا این بحث رو مطرح کرده همه میدونیم اساساً بدون این کشورهای عقب افتاده سرمایه‌داری جهانی نمیتونست به اینجا برسه. همین که به اینجا رسیده روی دوش و شونه اونا بوده که به اینجا رسیده. بنابراین این دوره هم همینطوره. بالاخره اینا رو باید یه جایی بفروشه دیگه. خب به کی میتونه بفروشه؟ نمیتونه که دیگه به من و شما بفروشه. باید به سرمایه دار بفروشه. وسیله تولیدی که تو نمیتونی به
مصرف کننده عادی بفروشی. باید یه سرمایهداری باشه یا یه سرمایهداری ایجاد کنی که بعد بتونی وسایل تولید رو بهش بفروشی. یعنی خود آمریکا این مارشال پلنش که معروف شده به اسم مارشال پلن دنیای سوم، در واقع این بود که چجوری از طریق بانک جهانی، از طریق بانک توسعه صنعتی و معدنی و از طریق دولت‌های دست نشونده که اونجا داریم شرایط رو فراهم کنیم برای سرمایه داری شدن این کشورها. یعنی وام بدیم، دولت تشویق کنه، تعرفه‌های گمرکی بذاری که دیگه تولید از خارج وارد نکنن، مجبورشن تولید داخلی بکنن با این صنایعی که ما بهشون میدیم. یعنی صنایعی که رو دستشون مونده، وسایل تولیدی که رو دستشون مونده و هی این رشد سریع تکنولوژی، رشد سریع بخش یک، این اشباع انباش رو تشدید و تشدید میکنه، این رو آب میکنیم تو جهان، میدیم به کشورهای به عنوان کمک، به عنوان کمک برای رشد شما. اصلاحات ارضی ما، انقلاب سفید ما، نتیجه دقیقا این سیاست بود که از زمان مصدق یا قبل از مصدق از زبان کابینه قوام در ایران داشت به حساب اجرا گذاشته میشد. چجوری طبقه کارگر ایجاد کنیم، یعنی یه سری دهقانا رو چجوری از زمین بکنیم، چجوری طبقه سرمایه‌دار ایجاد کنیم، یعنی یه عده از این مالکا و تاجرا رو تبدیل کنیم به سرمایه گذار مثلا تولیدی. این کار رو با انقلاب سفید کردن، جاهای دیگه به اشکال مختلف کردن. یعنی همین پدیده جهانی شدن وجه تولید سرمایه‌داری خودش مرتبطه به مرحله خاصی از تراکم و تمرکز سرمایه و تغییر نسبیت بین بخش یک و بخش دو در سرمایه‌داری های پیشرفته. اینها به نظر من، گفتم من امروز میخواستم فقط مقدمه مثلا طرح مسئله رو بکنم، یعنی بگم چه نکاتی رو ما باید بررسی کنیم برای اینکه بتونیم یه تحلیل درست حسابی داشته باشیم از این اوضاع. و امیدوارم این نکاتی که مطرح کردم مثلا انگیزه ای باشه که رفقای دیگه بیان سرش بحث کنن. مثلا ما رفقایی داریم سر موج بلند موج کوتاه کار کردن، بیاد یکی صحبت کنه. رفقایی داریم سر دوران افول کار کردن، بیان صحبت کنن. رفقایی داریم سر اینکه آیا امپریالیسم فقط مال این دوره است یا مال کل دوره سرمایه‌داری، کار کردن. بعد یعنی این تیپ آدم ها، من خواستم یه طرحی بدم که تو چارچوبش ما ببینیم چجوری بتونیم این بحث دوره بندی سرمایه‌داری رو ادامه بدیم. بنابراین بخوام به اصطلاح آخرین جمله رو بگم، ما مرحله بندی درستی که اگه قرار بکنیم اینه که سرمایه‌داری جهانی هم اولین مرحله‌ای که ما باید بررسی کنیم دوره قبل از به اصطلاح سرمایه‌داری شدن، دومی مرحله‌ای هم که باید بررسی کنیم مرحله بعد از سرمایه‌داری شدن. به نظر من خیلی طبیعی و بدیهی به نظر میاد قبل از اینکه اصلا وارد حالا دوره‌بندی سرمایه‌داری ایران بشیم، اول باید ببینیم کی این کشورها سرمایه‌داری شدن، کی این وجه تولید جهانی سرمایه‌داری به همه کشورها غالب شد. این رو که بفهمیم به نظر من تازه میتونیم وارد دوران به اصطلاح گلوبالایزیشن بشیم. یعنی بدون فهم این شکلی از سرمایه‌داری جهانی، به نظر من بحث‌های گلوبالایزیشن هم عمدتاً بحث‌های بیخود و بی ربطی هم، به هیچ جایی هم نرسیدن، همینجوری که تا حالا نرسیدن. هر کی یه حرفی میزنه به خاطر اینجوری بررسی نمی کنن. باز از دید سرمایه‌داری های مستقل، کشورهای مستقل داره بررسی میشه به صدا این پدیده. به همین خاطر هم سر ماجرای دولت دچار اشکال شدن دیگه. یعنی میبینین الان خیلی از این تئوری های دولتی که همه میدادن گیج و گیج شدن سرش دیگه. مثلا الان یه عده زیادی رو ما داریم که میگن بله در این دوره‌ای که حالا گلوبالایزیشن صورت گرفته دیگه ما احتیاج به یه دولت جهانی داریم دیگه. بالاخره سرمایه‌داری جهانی شده، دولت جهانی هم لازم داره دیگه از این مناسبات دفاع کنه و حمایت کنه دیگه.
خب پس اگر این قرار یه دولت جهانی شکل بگیره، این دولت ملت ها دیگه نقششون کمرنگ میشه دیگه. اینها در واقع مال دوران گذشتن، عقب افتادگی های دوران گذشته است. در صورتی که این به اصطلاح دولت جهانی که میخواد شکل بگیره، این به اصطلاح ترند به جلو اینه دیگه. این یکی از بحثاست دیگه. یه دیگه میگه نه نه نه، مثلا نه، هنوز همون امپریالیزمه، همون امپریالیزمیست که لنین تعریف میکرد. بحث بین این دوتاست دیگه به یه شکل. خب هر دوتا این بحث ها تصنعیه دیگه به نظر من، برای که نه اولی درسته نه دومی درسته. یعنی این شکلی که ما بخوایم به اصطلاح امروز سرمایه‌داری گلوبال رو توضیح بدیم، اگر از این تحلیل از جنگ جهانی دوم شروع نشه، اصلا به جایی نمیرسیم. و به نظر من همین رو خیلی ببینید، این یه نکته بود، فرض کنین اینا جزء تمام این بحثایی که من کردم، یه نکته مهمش به نظر من این دوره بعد از جنگ مفهوم انقلاب تکنولوژیک مداومه. این مفهوم انقلاب تکنولوژیک مداوم در واقع معرف اون بحثی است که من کردم، یعنی اینکه چجوری بخش تولید وسایل تولید سریعتر رشد میکنه از بخش تولید وسایل مصرفی. صرفا رشد نیست، تا سریع، یعنی با دیفرنشیال، معادلات دیفرنشیال میتونید توضیح بدین این رو. همینجوری با حساب ساده نمیشه این طرح رو توضیح داد. خود مارکس هم وارد فرمول ریاضیش نشده، هیلفردینگ این کار کرده. ولی میگم این کنسپت رو شما اگه نداشته باشید، اصلا کل این دوره رو نمیتونید توضیح بدید و تمام تحلیل هایی که دارید یه جایش از غلط از آب در خواهد آمد. پدیده متمم این پدیده انقلاب تکنولوژیک مداوم هم اقتصاد جنگ مداومه. یعنی این دوتا کنسپت به نظر من خیلی کنسپت های مهمی هم برای فهم سرمایه‌داری جهانی امروزه، انقلاب تکنولوژیک مداوم و اقتصاد جنگی مداوم. این دوتا از این مرحله از تراکم و تمرکز سرمایه میاد و به صلاح این تحولاتی که گفتم تحت نام انقلاب تکنولوژیک مداوم ازش نام برده شده. و عجیبه، ببینید این مبحث رو مفصلش رو مندل 1970 مطرح کرد، درست؟ حداقل من اون موقع خوندم، از اون موقع هم همین تئوری رو داشتم تا حالا. هنوزم هیچ چیزی ندیدم که بهتر از این توضیح بده ماجراها رو. ولی برای من واقعا پدیده عجیبیه. شما تمام این کتابهایی که نوشته شده سر امپریالیزم و سر سرمایداری و سر گلوبلایزیشن و همه اینا رو ورق بزنید، من واقعا چلنج میکنم دو جا پیدا کنید که کسی اومده سر این انقلاب تکنولوژیک مداوم صحبت کرده باشه. و واضحه، پدیده واضحه، یعنی الان که شما نگاه کنید میبینید. شما تو این 20-30 سال گذشته نگاه کنید چه رشد عظیم تکنولوژیکی صورت گرفته، اصلا قابل مقایسه با تمام سرمایداری قبلش نیست. خب این چه جوری شکل گرفته؟ این چرا شکل گرفته؟ اگه شما اون تئوری انقلاب صنعتی مداوم رو نداشته باشی، نمیتونی این پدیده رو توضیح بدی. چطوری این همه آکادمیسیان و اقتصاددان و متخصص مارکسیسم به همه چی اشاره میکنن به جز به این یکی مسئله؟ و این یکی از نکات گیج کننده است برای خود من که چجوری این رفقا توجیه میکنن این مسئله رو، نادیده گرفتن این جنبه رو. خلاصه سرتون دیگه بیش از این درد نیارم. همونطور که گفتم، من این دفعه اول صرفا میخواستم بحث رو معرفی کنم که بحث سر چیه، چه نکاتی باید روشن شن، و بعد ببینیم چه جوری جلو بریم دیگه. حالا اگه رفقای اومدن کمک کردن، نکاتشو باز کردن که عالی میشه. اگه نه، به هر حال من سعی میکنم یه جوری بیشتر بعضی از این نکات رو باز کنم دیگه. من اینجا دیگه تموم میکنم.